اگر در زندگی مشکلی و پریشانی های داری و غم و اندوه تو را خسته کرده است، هرگز این همه مشکلات و پریشانی هایت را به کسی نگو و شکایت هم نکن. مشکلات تو به کسی لازم نیست و اهمیتی هم ندارد. یگانه کسی که به داد تو میرسد و غم و اندوه و مشکلات تو را برطرف میسازد خالق و آفریدگار توست که بی نهایت مهربان است و تو را ناامید نخواهد کرد. در همه حال رفع تمام مشکلات را از او بخواه، خصوصا در نیمه شب به هنگام سجده با گریه و زاری. یقین داشته باش که الله مهربان دعای تو را اجابت می کند و تمام مشکلات و پریشانی ها و غم و اندوه تو را برطرف می سازد. الله مهربان چی زیبا می فرماید: امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. آیا این بت‌ها بهترند یا کسی که دعای مضطر و درمانده و بیچاره را اجابت می کند چون او را بخواند و گرفتاری یعنی غم و اندوه و مشکلات و پریشانی ها را برطرف می سازد؟ صدق الله العظیم. و در دیگر آیات می فرماید: الیس الله بکاف عبده. آیا خداوند برای بنده اش کافی نیست؟ یعنی البته خداوند برای بنده اش کافی است. پس در تمام مشکلات و پریشانی ها به الله مراجعت کن و به او توکل کن. او تعالی برای تو کافی است و تو را کفایت می کند.